یک مدیر صرفه‌جو با اینکه میلیاردها توی حسابش ممکنه سرمایه داشته باشه، اما ممکنه به سر و وضع خودش نرسه، ماشین لوکس سوار نشه و از همه بدتر دستمزد کارمند زحمتکش مجموعی خودش رو هم درست و حسابی پرداخت نکنه. مغز ما هم که مدیریت بودجه داخل بدن رو به عهده داره، ممکنه همین شیوه مدیریتی رو پیش بگیره. یک مدیر صرفه‌جو ورشکسته و ترسو بشه. و این شیوه مدیریتی رو خیلی وقت پیش از اینها یاد گرفته، وقتی که ما جنین بودیم و توی رحم مادر داشتیم مهمترین درس‌ها رو در مورد زندگی یاد می‌گرفتیم. توی سفر 14 چراگاه می‌خوایم ببینیم اون درس‌ها چی بوده و چجوری مادام‌العمر روی تناسبات اندام و همینجور سلامت روان ما تأثیر گذاشته. به چراگاه خوش اومدید. این 14مین سفر ما تو پادکست چراگاهه و همینجور 3مین قسمت از فصل دوم که داره ویدیویی ضبط و منتشر میشه. اگه ویدیو رو نمیبینی، داره نسخه صوتی رو گوش میکنی، پیشنهاد میکنم چند ثانیه وقت بذار، توی توضیحات لینک یوتیوب رو گذاشتم، اونجا کلیک کن، یوتیوب رو سابسکرایب کن. من مهران حسن‌زاده هستم و ایشون سیوان هستن، همکار من. تخصص من علم تغذیه است و توی رشته‌های مختلف من مطالعه می‌کنم و پادکست چراگاه حاصل همین کنجکاوی هاست. برای همین با دید میان رشته‌ای سراغ مسائل پیچیده زیستشناسی میرم و سعی می‌کنم چرایی اون پدیده‌ها رو توضیح بدم یا به جواب یکم نزدیک‌تر شیم. برای همین هر بار با یک چرا شروع می‌کنیم، اما توی مسیر از رشته‌های مختلف کمک می‌گیریم و در نهایت به یک جواب تموم نمیشه. با یک چرا شروع میشه اما به یک جواب تموم نمیشه. و اما چرای امروز، چرا ورشکستگی مالی میگیریم؟ ورشکستگی مغزی میگیریم و این ورشکستگی مغزی چجوری به صورت مادام‌العمر روی تناسبات اندام ما تأثیر میذاره و همینجور روی سلامت روان ما. قبل از شروع بگم که توشه راه ما، آذوقه ما واسه این سفر 3 کتابه که کتاب اول توی فصل اول مفصل سراغش رفتیم از رابرت سپولسکی، کتاب چرا گورخرها زخم معده نمیگیرند که در مورد استرس بود. از اپیزود دوم با عنوان چرا گورخرها زخم معده نمیگیرند تا اپیزود 11 چرا موشها و آدمها زخم معده میگیرند در مورد اون کتاب مفصل حرف زدیم. و اپیزود 12 کتاب دوم، منبع دوم ما، کتاب احساسات چگونه ساخته میشوند نوشته خانم لیزا برت هست. و کتاب سوم که توی اپیزود 13 در موردش صحبت کردیم، کتاب دلایل خوب برای احساسات بد نوشته دکتر نسی که توی اون اپیزود در مورد افسردگی و بیماری ADHD بیش‌فعالی توضیحاتی دادم. همین اول راه یه نقشه راه هم دستت بدم که توی مسیر یه وقت گم نشی. توی بخش اول از کورتیزول میگم، متهم ردیف اول رو معرفی میکنم. ایشون شغلشون شرخریه، ولی خب همیشه شرخر نبوده و همیشه بدن رو به سمت ورشکستگی نمی برده. اول شغلش مدیریت بودجه بوده، کمک میکرده بودجه لازم واسه استرس ها و انجام دادن کارهای مختلف فراهم بشه. پس توی بخش دوم از این متهم دفاع میکنم و توی بخش سوم باز فلش بک میزنم عقب‌تر، برمیگردیم به دوران جنینی، ببینیم که اون موقع این شرخر، این کورتیزول چی کار داشته انجام میداده و چجوری مهمترین درس هامونو در مورد زندگی اون زمان یاد گرفتیم. قبل از اینکه متهم‌های پرونده ورشکستگی مغزی رو یکی یکی به جایگاه احضار کنیم، ازت خواهش میکنم فقط چند ثانیه وقت بذار برای حمایت از ما توی پادکست چراگاه، برای اینکه تیم چراگاه دچار ورشکستگی مغزی و ورشکستگی مالی نشه. ببین کدوم یکی از این راه‌های حمایت رو میتونی انجام بدی. مهمترینش اینه که به اشتراک بذاری، دوستای بیشتری رو به چراگاه دعوت کنی. راه بعدی اینه که مستقیما توی تأمین بودجه به همون کمک کنی. لینک های درگاه پرداخت واسه حمایت
دلاری و ریالی رو توی بخش کپشن گذاشتم و میتونی برای ما کامنت بنویسی. نظر نوشتن فوق‌العاده مهمه، چون همینجور که بارها گفتم هدف از ساخت پادکست چراگاه پیشگیری از سرایت باورهای اشتباهه. چون ما انسان‌ها بیشتر از اونی که تصور می‌کنیم داریم از اجتماع اطرافمون تقلید می‌کنیم. پس اگه خطایی تو صحبت‌های امروز یا اپیزودهای قبلی پیدا کردی، حتما بنویس تا بررسیش کنم و هرچی زودتر بتونم خطای خودم رو جبران کنم. بریم که سفر 14 رو شروع کنیم. خب متهم ردیف اول کورتیزوله. ایشون شغلش شرخریه، بدهی وصول میکنه. فرق نداره چقدر کجا، فقط آدرس میگیره مستقیم میره دم اون ارگان وای میسته پیله تا بدهی رو وصول کنه. اما اگه اقتصاد بدن پیش بره شغل این هورمون کورتیزول میشه شرخری. قبل از اون شغل شریف تأمین بودجه بدن رو به عهده داشته. چشم بابا بفهم. قبل از اون شغل شریف تأمین بودجه بدن رو به عهده داشته. اما اگه بدهی ها وصول نشه، اون بدبستون‌های داخل بدن، ارگان‌های بدن به هم بریزه، طلب‌ها وصول نشه، خب شغل شرخری میشه و ما رو به سمت ورشکستگی مغزی میبره. همینجور که یه روز تو به همسایت قرض میدی، یه روز همسایه به تو قرض میده، بدن ما هم تشکیل شده از 40 میلیارد سلول که دارن در همزیستی مسالمت آمیزی با همدیگه زندگی میکنن. همه این 40 میلیارد همسایه انگار خواهر برادر دوقلوی همسان هستن، چون ژنتیک یکسان دارن، دی ان ای یکسان دارن و به نفعشونه که هیچ سلولی دچار ورشکستگی نشه. همه حقوقهاشون رو برابر دریافت کنن و اگه بدهی وجود داره هرچی سریعتر اون بدهی وصول بشه. پس خیلی برادرانه دارن همکاری میکنن با هم دیگه. البته عدم همکاری هم به وجود میاد. مثلا سرطان، یه سری سلول ها خودسر میشن، رادیکال میشن، سرطانی میشن، دیگه دی ان ای یکسان وجود نداره، ژنتیک تغییر کرده و اون وقتی که سلول های خودی میرن دمار از روزگار اون سلول های سرطانی در میارن. یک نمونهش در ابتدای راه مرگ برنامه ریزی شده سلولی یا خودکشی سلولیه. پدیده خیلی غریبی هست که انگار اکثریت سلول ها وادار میکنن اون سلول هایی که دیگه خودی نیستن در همون ابتدای رادیکال شدنشون خودکشی کنن. قبل از اینکه به جامعه صدمه بزنن خودشونو بکشن، منهدم بشن. البته نه به خواست خودشون، تصمیم خودشون، اکثریت وادارشون میکنه و یک فرایند پیچیده است و البته گاهی وقتا به خوبی سلول‌های ایمنی نمیتونن این کارها رو انجام بدن و سرطان به وجود میاد. حتما در مورد چرا سرطان میگیریم اپیزود اختصاصی خواهیم داشت. اگه برای اپیزود چرا سرطان میگیریم عجله دارید توی کامنت یادداشت کنید تا زودتر برم سراغ این اپیزود. اما موضوع بحث امروز نیست. خلاصه که این 40 میلیارد سلول خودی و همین حدود 40 میلیارد سلول باکتری داخل بدن دارن در این همزیستی مسالمت آمیز با همدیگه زندگی میکنن، بدبستون‌هایی با همدیگه دارن و بدهی‌های خودشون رو وصول میکنن. پرداخت‌ها متناسب و برادرانه داره انجام میشه. همکاری داره صورت میگیره. اما توی استرس یک مقدار اوضاع پیچیده میشه، از تعادل خارج میشه، اما دوباره بدن این تعادل، این وصول بدهی رو به کمک کورتیزول انجام میده. بریم ببینیم توی استرس این بدهی چجوری وصول میشه. 40 میلیارد سلول داخل بدن نیاز به بودجه داره که با غذایی که میخوریم و اکسیژنی که نفس میکشیم تأمین میشه
و حالا کارخونه گوارش وقتی موقع غذا خوردن به کار میفته ممکنه بیاد از عضلات ما قرض بگیره برای اینکه این کارخونه به کار بیفته و اگر موقع غذا خوردن، نهار خوردن من فرضاً با یک حیوان درنده چشم تو چشم بشم، الان باید این سوخت رسانی به دستگاه گوارش قطع بشه، به جای اون هدایت بشه به سمت عضلات من اگر قراره با حیوان درنده بجنگم، یا برسه به عضلات پاهام اگه قراره با نهایت سرعت از دستش فرار کنم. یا ممکنه مثل من باشین قرار رو به فرار ترجیح بدین. خود من توی جنگل‌های هیرکانی با حیوان درنده روبرو شده بودم، چیکار کردم؟ هیچ کاری نکردم، فقط فریز سر جان وایستادم تا توی فاصله 10 دقیقه که طولانی ترین 10 دقیقه زندگیم بود از فاصله 15 متری من دور شد. میبینید که زنده ام، ولی هیچ تضمینی نیست که رفتار درست چیه. ممکنه فایت جنگیدن باشه، فلایت فرار کردن، یا فریز شدن، هیچ کاری انجام ندادن رفتار درست باشه. به هر حال باید نقدینگی داخل بدن زیاد بشه تا بودجه مورد نیاز واسه عضلات برای هر کدوم از این رفتارها فراهم بشه که بتونیم در لحظه عکس العمل نشون بدیم. به کل این فرایند جابجایی انرژی میگن آلوستازی. آلوستازی یه جوری هوموستازی به وقت استرسه. خیلی ساده بخوام بگم اینه که غذا میخوری جون بگیری تا به وقت استرس جون خودت رو بتونی نجات بدی. همینجور که بارها توی پادکست گفتم، باز هم تکرار میکنم، مشکل زیاد تکرار شدن این استرس هاست، طولانی مدت شدنشونه. خود این استرس چیز بدی نیست، خیلی وقتا مفیده، جون ما رو هم نجات میده، اما اگر زیاد تکرار بشه، طولانی مدت بشه، دیگه بهش میگیم استرس مزمن که همون ورشکستگی مزمنه. این دوتا اصطلاح رو خانم لیزا برت به جای همدیگه به کار میبره توی کتاب احساسات چگونه ساخته میشوند. میگه کرونیک استرس همون کرونیک میسباجتینگه، همون ورشکستگی مزمنه. حالا از نظر همین کورتیزول که گفتیم شغل شرخریه، ببینیم ماجرا از چه قراره. حساب کن، تصور کن که بدهکاری و یه شرخر دم در خونت پیله وایستاده و داره هی در و میکوبه، داد و هوا را میندازه که بیا بدهی رو پس بده، اما تو حس میکنی ورشکسته شدی و نمیتونی بدهی رو وصول کنی. این چه حسی میده؟ طولانی مدت شدن این ماجرا چه حسی بهت میده؟ توی بدن هم همین اتفاق میفته. مغز باور کرده که ورشکسته شده و نمیتونه بدهی کورتیزول رو که همیشه حضور داره به لطف زندگی شهری و مدرنیته، نمیتونه بدهی این کورتیزول همیشه حاضر رو پس بده. اما مشکل اینجایی که ما واقعا دچار ورشکستگی نشدیم. شاید یه نگاهی تو آینه بندازی، پوست و استخون نیستی، مقداری حتی توی شکم و پهلو نگاه کنی، پسنداز هم داری. توی گاف صندوق ها این مدیر که مغز باشه مقداری ذخیره هم کرده، پسنداز کرده برای روز مبادا، اما از اون خرج نمیکنه. چرا؟ 2 دلیل داره. این که باور کرده ورشکست شده، یکی از دلایلش اینه که کورتیزول کاری انجام میده شبیه واریز و برداشت کردن به بانک. اونایی تو حسابهای بلند مدت سرمایه گذاری کردن میدونن وقتی توی حسابهای بلند مدت سرمایه گذاری کنیم، اگر بخوایم پول رو زود برداشت کنیم، بانک جریمه میکنه. حالا فرض کن تو میری سرمایت رو توی بانک پسنداز میکنی، اما تا که میای بیرون دوستتو میبینی، میگی چرا نرفتی دلار مثلا بخری، و سریع تو پشیمون میشی، برمیگردی بانک، سرمایه رو برداشت میکنی، اما میبینی که صرافی ها نمیفروشن دلار و خب دوباره مجبور میشی برگردی بانک، سرمایه رو پسنداز کنی
و دوباره یک نفر رو میبینی که میگه خب ماشین میخریدی، دوباره پشیمون میشی، میری سرمایه رو بر میداری و این ماجرا همینجور، این لوپ، این چرخه باطل وقتی تکرار میشه، در نهایت تو بیشتر سرمایت رو یا حداقل بخشی از سرمایت رو بابت این واریز و برداشت ها، جریمه های بانک پرداخت کردی. این باعث میشه که خستگی مزمن رو تجربه کنی. کورتیزول توی این استرس های روانشناختی که شاید حتی مبل راحتی رو هم ترک نکردی، چند تا تلفن میزنی، یک مقدار فکرت درگیر میشه، اما این واریز و برداشت ها داره پرتعداد در طول روز تکرار میشه. این حس ورشکستگی رو به وجود میاره. نکته دوم اینه که این واریز و برداشت ها یک جورایی نقدینگی بدن رو زیاد میکنه و همینجور که توی اقتصاد یک کشور نقدینگی باعث تورم میشه، باعث میشه اقتصاد سقوط کنه، توی بدن هم دوباره همین اتفاق میفته و این نقدینگی بالا التهاب رو زیاد میکنه و باعث میشه تو بلند مدت ما افسرده بشیم و همینجور مستعد انواع بیماری ها مثل چاقی، دیابت، بیماری های قلب و عروق قرار بگیریم. حالا میخوایم توضیح بدیم که چرا مغز ما به عنوان مدیری که چرتکه میندازه، دو تا 4 تا میکنه، محاسبه میکنه نیازهای بدن رو، دچار این توهم شده که ورشکست شده. چرا این الگوی مدیریتی رو داره هی تکرار میکنه. سوال خیلی مهمی که الان اینجا مطرحه اینه که چرا مغز ما توهم ورشکستگی پیدا کرده و این شیوه اقتصاد مقاومتی و صرفه‌جویی رو پیش گرفته، با وجود منابع غنی که داره دلش نمیاد خرج کنه، دستمزد کارمندای مجموعه داخل بدن رو درست پرداخت نمیکنه. واسه اینکه این چرا رو توضیح بدم، لازم اول وظیفه مغز رو توضیح بدم. ما مغز داریم واسه اینکه مدیریت بودجه کنه، واسه اینکه نیازهای بدن رو توی چند لحظه آینده بتونه حدس بزنه، پیش بینی کنه، بفهمه چه میزان بودجه کجا فرستاده بشه. خوردن، خوابیدن، دعوا کردن، فرار کردن، هر کدوم از این کارها، امورات روزمره، بودجه متفاوتی نیاز داره. حالا توی استرس های پرتکرار وقتی که شرخر دم در خونت باشه، خب بهتری که از در خونه بیرون نری، هیچ کاری انجام ندی، ریسک نکنی، این منابع بسیار ارزشمند رو هدر ندی بابت کارهایی که سود چندان زیادی ممکنه نداشته باشن. مغز این الگو رو یاد گرفته، حالا میگیم توی کودکی خیلی قوی تر این درس ها رو یاد گرفته و باعث میشه که ما دست به یک رفتارهایی بزنیم. توی این شرایطی که مغز قانع شده، ورشکست شده داخل بدن، خب بهتره که صرفه جویی کنیم، ورزش نکنیم، بیرون نریم، روابط اجتماعیمون رو از دست بدیم، خوب نخوریم، خوب نخوابیم. روابط اجتماعی از دست دادن هم یک مسئله‌ای که ایجاد میکنه اینه که خب دوستان، حامی‌های اجتماعی توی تأمین بودجه دارن کمکمون میکنن، چه نیازهای مادی چه معنوی. خب از اون هم غافل میشیم. همه اینها باعث میشه کسری بودجه بیشتر بشه، نقدینگی داخل بدن بیشتر بشه، استرس ها بیشتر بشن، چون باز از دست دادن دوستان، همینجور که توی فصل اول پادکست گفتم، حامی اجتماعی مهمترین عامل برای مدیریت استرسه. واسه کاهش استرس ها داشتن یک دوست، یک حامی اجتماعی فوق‌العاده از همه چیزهایی که گفتیم مهمتره. از اون هم غافل میشیم و در نهایت این کسری بودجه باعث میشه که استرس های بیشتر تجربه کنیم، نقدینگی داخل بدن بیشتر بشه، التهاب های داخل بدن بیشتر بشن و در نهایت همه این التهاب ها میرسن به مغز ما رو ملتهب تر میکنن. مغز ملتهب تر دوباره خودش سیتوکین های بیشتری تولید میکنه و باعث میشه که افسردگی بیشتر بشه و این مایندست، این الگوی ذهنی که
هیچ کاری ارزش انجام دادن نداره بیشتر بشه و در نهایت IQ میاد پایینتر، تمرکز کمتر میشه، حافظه ضعیفتر میشه و ما احساسی از مریضی رو تجربه میکنیم، دردها بیشتر میشن و داخل بدن هم همین جور بیماری هایی که تو فصل اول گفتیم، چاقی بیشتر میشه، دیابت بیشتر میشه، بیماری های قلب و عروق، خطر سکته بیشتر میشه، آلزایمر بیشتر میشه. همه این اتفاقات بد میفته و همینطور بیماری افسردگی که در ادامه در مورد این افسردگی یک مقدار حرف بیشتر دارم که بگم. غیر از همه اینها اتفاقای بدی که داخل بدن میفته به واسطه ورزش نکردن، به واسطه چاق شدن که این سیتوکین ها التهاب ها رو بیشتر میکنه و همینجور کبد چرب و التهابی که خود مغز خودش ایجاد میکنه توی لوپ باطل، توی چرخه باطل. یه مسئله دیگه هم هست، علت دیگه هم هست، اینه که گزارش های مغایر رو نادیده میگیره. سوگیری تأییدی داره مغز تو این شرایط. نیمه خالی لیوان رو میبینه. مثلا میاد میبینه چقدر آدم ها خیانت میکنن، موفقیت های خودمون رو در نظر نمیگیریم، نکات منفی، عیب ها رو بیشتر در نظر میگیریم و این در نهایت باعث میشه که این مدیر یک مدیری باشه که بلنگو گرفته دستش و داره پیشبینی هاشو جار میزنه، هوار میزنه و گوشش ناشنوا شده، کر شده به تمام این گزارش هایی که از داخل بدن و از حواس پنجگانه دارن میرسن که شرایط عوض شده، اوضاع بهتره. همه اینا رو نادیده میگیره. مخصوصا پیام های اصطلاحاً اینتروسپشن داخل بدن، چیزی شبیه لپتین، هورمون لپتین که از سلول‌های چربی ترشح میشه و داره به مغز پیام میده که منابع پره، ذخایر ما پره، انبارها از چربی پر شدن، دیگه لازم نیست چربی بیشتر ذخیره کنی. اما این اصطلاحش هست مقاومت به لپتین. مغز مقاوم میشه به پیام لپتین و گوش نمیده، میخواد باز بیشتر توی گاف صندوق ذخیره کنه. با وجود اینکه احساس پری و بودجه زیادی داخل بدن هست، گزارشش دست مدیر نمیرسه. حس میکنه ورشکسته شده بدن. و اما بیماری افسردگی، همه این شرایطی که گفتیم در نهایت میتونه به افسردگی ماژور ختم بشه. جذابترین تصویری که از افسردگی ماژور پیدا کردم توی این دوتا کتاب بود. اول اینو بگم که افسردگی ماژور حسابش از مود پایین مجزاست. در مورد اینکه چرا مود ما توی زندگی روزمره پایین میاد توی اپیزود 13 حرف زدم. اما افسردگی ماژور یک بیماری بسیار خطرناک هست و شاید تصویر جالبی که ازش توی این رمان میبینیم وصف جالبی از بیماری افسردگی باشه. ربات ماروین که یک ربات بسیار بانمکه توی این رمان Hitchhiker's Guide to the Galaxy که اگه اشتباه نکنم فیلمش هم ساخته شده و ترجمه فارسی این رمان هست. عنوانش اینه که راهنمای کهکشان برای اتو استاپ زنها. و این کاراکتر با اینکه این ربات خیلی باهوشه اما افسرده است. هوش زیادش زیاد به کار نمیاد و گاهی وقتا مجبوره واسه صرفه جوی انرژی خودش رو شات داون کنه. و تصویر جالب دیگه‌ای که توی این رمان پیدا کردم، یعنی توی اتوبیوگرافی نویسنده مشهور ویلیام استایرن که توضیح میده از دوران افسردگی خودش توی اوج موفقیت و شهرت و ثروت. این نویسنده با درس هایی که مغزش این مدیر توی کودکی یاد گرفته بوده باعث میشه در جایی که نباید دچار این بیماری افسردگی بشه و مغزش مغایرت ها رو نادیده بگیره. شرایط با اینکه عوض شده، بهتر شده، اما مدیر هنوز روی همون شیوه مدیریتی ابتدایی، اون اولین درس های زندگی مونده. حالا با این مقدمه میخواستیم برسیم به این جا که چرا اولین درس ها
مهمترین درس ها هستند و هیچ وقت از یاد ما نمیرن. کودکی یعنی چی؟ کودکی یعنی کشف مداوم واقعیت‌های زندگی. مثلا اگر چیزی شبیه لیوان رو ول می‌کردیم، می‌دیدیم همیشه می‌افته پایین. هیچ وقت بالا نمی‌رفت. همیشه می‌افتاد پایین. اگر چیزی رو زیر یک کاسه قایم می‌کردیم، هنوز وجود داشت با اینکه دیده نمی‌شد. اینو می‌دونستیم. اگه مامان اتاقی که توش بودیم رو ترک میکرد، همیشه دوباره برمیگشت، چون که مامان همیشه برمیگرده. اما اگه مامان ترکت میکرد و دیگه هیچ وقت بر نمیگشت چی؟ اون وقت این درس تلخ رو در مورد ماهیت زندگی خیلی زودتر از همسن و سالات یاد میگرفتی که توی این دنیا اتفاقای خیلی خیلی بد میفته که هیچ کنترلی روشون نداری. یاد میگرفتی که ممکنه عزیزترین آدمهای زندگیت یه روز بدون خداحافظی برن و دیگه هیچ وقت بر نگردن. یاد میگرفتی همه چی موقته و هیچ چی همیشگی نیست. برای همینه که از دست دادن پدر، مادر یا یکی از عزیزترین آدمهای زندگیمون وقتی که کوچولو بودیم شانس ابتلا به افسردگی رو تا آخر عمر زیاد میکنه. برای همینه که اولین درس هایی که یاد گرفتیم هیچ وقت از یاد من و تو نمیره. یعنی اگر یک خاطره توی ذهن نقش ببنده هیچ وقت نمیشه فراموشش کنیم؟ یه جورایی آره، چون نقشگیری خاطره، ثبت شدن خاطرات توی ذهن این شکلیه که انگار از یک مسیر A بریم به مسیر B و هر بار که از این مسیر عبور کنیم انگار داریم پاکوبش میکنیم. کوهنوردا اینو خوب میدونن. اصطلاح پاکوب یعنی که توی بیراه ما راهو بشناسیم. توی طبیعت متوجه میشیم که این پاکوب شده توسط انسان، این مسیر رد پاهاش به جا مونده و هرچی انسان از اون مسیر بیشتر عبور کنه پاکوب تبدیل به جاده میشه، تبدیل به اتوبان میشه و سرعت انتقال سریعتر میشه. توی اعصاب ما هم همین جوره. هرچی اون خاطره بیشتر مرور بشه خب قاعدتاً بیشتر ما میتونیم به یادش بیاریم و سریعتر به یاد بیاریم. اما میشه یه کاری کرد. اگر کمتر یادش بیفتیم کم رنگتر میشه و برمیگرده آندو میشه به همون پاکوب اولیه. همون خط آزاردهنده است. اینجور نیست که سریعتر اون خاطره توی ذهنمون ظاهر بشه، جاهای مختلف از روزمرگی ظاهر بشه. میتونیم شدتش رو کم کنیم اما معجزه نمیشه کرد. چیزی که در مورد انعطاف پذیری عصبی نوروپلاستیسیته هست همینه. مثل پلاستیک میشه نورون ها رو تغییر داد اما محدود پتانسیلش. نمیشه معجزه کرد. نمیشه یه سری خاطرات رو واسه همیشه فراموش کرد. همیشه خاطرات تلخ، تروماها یه جورای رد پاش اونجا ثبت شده و همیشه حضور داره. و حالا یک فرمول دیگه که اینو واسه همیشه بتونی یادتون باشه اینجوریه که اینو فکر میکنن کرت لوین این فرمول به وجود آورد در مورد رفتار انسان که میگه Behavior is a function of a person in his environment. اینجوری که رفتار یک انسان در واقع عمل کرده اون شخص در محیطی که داره زندگی میکنه. و نکته مهمی که میخواستم بهش اشاره کنم اینه که محیط متغیره، تغییر میکنه اما شخص، پرسن چندان توی این فرمول تغییر نمیکنه. مهم اینه که اگر environment تغییر کرد، اگر کودکی تلخی بوده، اگر توی فقر بزرگ شدیم، به هر حال ممکنه ثروتی به دست بیاد، شهرتی به دست بیاد، موفقیت‌هایی به دست بیاد، محیط تغییر کنه. مهم اینه که بتونیم مایندستمون رو، نگرشمون رو در مورد زندگی همینجور آپ تو دیت کنیم بر اساس شرایط محیط جدید و رفتارمون بتونه تغییر کنه. ولی باز میگم شخص، پرسن تقریبا ثابته. چیزی که هارد وایر شده توی ذهن ما به این سادگی ها از ذهن پاک نمیشه. سرنوشت هر کدوم از ما
ارتباط زیادی داره به اتفاقهایی که توی 1000 روز اول زندگی افتاده. تناسبات اندامی که الان داریم و همینطور سلامت روان ما، اینکه چقدر تاباوری داریم در مقابل مشکلات زندگی، در مواجهه با استرس ها، چالش ها، موانع زندگی. بعضی ها خب عملکرد بهتری دارن، بعضی ها توان تاباوریشون پایین تره، تیپ شخصیتی ممکنه اضطرابی باشه. همه اینها برمیگرده به تروماها، خاطراتی که ما از دوره جنینی داریم و مخصوصا اولین روزهای زندگی، دوره جنینی، ببینیم چجوری اهمیتش حتی از ژنتیک ما مهمتره. چجوری مهمتره؟ خب ژنتیک در واقع یه سری اطلاعات هست. فرضاً این 40 میلیارد سلولی که داخل بدن من هست، اطلاعاتی شبیه این کتاب هایی که پشت من قرار گرفته دارن. تحت شرایط محیط ممکنه بعضی از این کتاب ها دارن خاک میخورن، اما محیط همینجور که گفتم تغییر میکنه و توی این محیط جدید ممکنه بعضی از این کتاب ها بیرون آورده بشه، خاکش گرفته بشه، باز بشه، مطالعه بشه و دستورالعمل های اون کتاب، اون اطلاعات ژنتیکی بیان بشه، خونده بشه، اجرا بشه داخل بدن. این موضوع رشته اپیژنتیک هست که متفاوت از ژنتیکه و نقش محیط روی بیان ژن رو مطالعه میکنه. و همینجور که گفتم اولین روزها خاطراتی که گذروندیم میتونه مهم باشه. میتونه ژن چاقی رو داشته باشیم، ژن بیماری قلب و عروق، سرطان، بیماری های روانی مثل اسکیزوفرنی، افسردگی، همه اینها باشه. مستعد اضطراب بیشتر باشیم، اما 1000 روز اول اتفاق بدی نیفتاده باشه، ترومایی شکل نگرفته باشه و این باعث میشه که ما دچار این بیماری ها نشیم. اینقدر این مهمه 1000 روز اول که توی فرانسه، دولت فرانسه به واسطه یک نوروساینتیست که مطالعات زیادی در این خصوص داشته، برنامه‌ای رو اجرا میکنه تحت عنوان 1000 روز اول که غربالگری میکنن مادرهایی که افسردگی دارن یا ممکنه نوزادی انسان جدیدی رو به وجود بیارن که دچار این مشکلات بشه. کمکشون میکنن که قبل از اون پیشگیری بشه، درمان بشن و بعد بتونن بچه دار بشن. 1000 روز اول اینقدر مهمه و این رو هم تذکر بدم که یه هشدار بگم که منظور استرس های تروماتیکه، نه همه جور استرسی. فرضاً اگر یک دعوای مختصری پدر مادر داشتن توی وقتی که ما رو باردار بودن، لزوماً اون دعواها باعث نشده که در آینده کودک افسرده بشه، بیماری قلب و عروق بگیره، سکته کنه، چاق بشه، همه این اتفاقات بیفته. ولی به هر حال تأثیر گذار بوده. ولی استرس های تروماتیک، استرس های شدید مثل فقر، انزوا، تنهایی مطلق، آزار، ابیوس، آزار جسمی یا جنسی، همه اینها و فقر و قحطی و گرسنگی و جنگ، اینجور استرس ها رو ما به عنوان استرس تروماتیک سمی میشناسیم. استرس های دیگه ای هم هستن که خب منفیان، خوشایند نیستن اما قابل تحملن، مثل همون دعواهایی که گفتیم پدر مادر ممکنه با هم دیگه داشته باشن، با دوست دعوات بشه. یه استرس هایی هم داریم که مثبته، مثل همین یادگیری، دارین پادکست گوش میدین، یک نوعی از استرس هست چون پاکوب های جدیدی داره توی ذهنتون ساخته میشه و ورزش کردن هم یک نوع دیگه ای از استرسی که مثبته، برای بدن مفیده، همینجور که گفتم التهاب رو پایین میاره. خلاصه پس اون استرس ها بیشتر مد نظره و وقتی که ما جنین بودیم و این مغز داشته شیوه مدیریتی جدید رو یاد میگرفته، اگر مدیر بر اساس گزارش های دریافتی متوجه بشه محیط بیرون محیط وحشتناک و ترسناکی هست و اتفاقای بدی میفته، خب باید آمادگی رو براش پیدا کنه و خب اون مدیر توی رحم مادر، مغز ما
اینجوری داشته تعلیم و تربیت میدیده که بر اساس گزارش هایی که دریافت میکرده خب بینایی قطع بوده کاملا، شنوایی خب اطلاعات خیلی مفیدی به دست نمی اومد. گزارش اصلی از هورمون های مادر بوده و حالا اگر این کورتیزول، این هورمون که اسمش رو گذاشتیم شرخر، حضور پررنگی توی بدن داشته باشه، مغز ما 3 کار رو یاد میگرفت. این که اولا یاد میگیری که دنیای بیرون خب دنیای بیرحمی هست، باید آمادگی بیشتر داشته باشیم و 3 کار رو انجام بدیم. توی حالت استراحت این شرخر رو بیشتر صادر کنیم، منتشر کنیم توی بدن، یعنی کورتیزول توی حالت استراحت و پایه ممکنه بیشتر از افراد عادی دیگه باشه. دوم اینکه ممکنه توی استرس ها، در مواجهه با استرس، مقدار دوز بالاتری از این هورمون کورتیزول توی بدن ترشح بشه و طولانی مدت تر، حضور پررنگتر و طولانی مدت تر شرخر داخل بدن و نتیجهش این میشه که این نقدینگی بالا، التهاب بالا، چاقی و همه اون اتفاقهایی که قبلا گفتم. چرا این اتفاق میفته؟ یکی از تئوری های اصلی که پیدا کردم احتمالاً به این دلیله که گیرنده های گلوکوکورتیکوئید ها، در واقع گیرنده کورتیزول، این شرخر داخل مغز ما کمتر گیرنده هاش، یعنی مغز کمتر متوجه حضور این شرخر داخل بدن میشه، فیدبک درست کار نمیکنه، این مکانیسم فیدبک که باید ترمز استرس رو بکشه و تولید انبوهی از این شرخرها رو داخل بدن تجربه میکنیم. ولی به هر حال یک شیوه بقا واسه زنده موندن ما هست. اگر توی شرایط قحطی، گرسنگی، اینو توی اپیزودهای بعدی سراغش میرم مفصل، مثل قحطی هلند زمان جنگ جهانی. خب اینا استرس های شدیدی بوده که مادرهای باردار داشتن تجربه میکردن. خب طبیعتاً باید توی همچین شرایط سختی کودک هایی به دنیا بیان که توان تاب‌آوری بیشتری داشته باشن. توان تاب‌آوری نه، در واقع توان مواجهه و سازگاری با محیط ترسناک بیرون رو بهتر داشته باشن. ممکنه اتفاقا برعکس بشه، به دنیا بیان، فرضاً توی هلند بعد از قحطی به دنیا می اومدن، خب جنگ جهانی تموم شد و فردی بودن که توی آمستردام توی اروپا داشتن زندگی میکردن، ولی نتونستن خودشون و مغز خودشون رو آپ تو دیت کنن بر اساس شرایط جدید. هنوز روی همون شیوه مدیریتی قدیمی مغز کار میکنه، ترجیح میده پسنداز کنه، خرج عضلات، پرسنل زحمتکش داخل بدن نکنه و خب توی نسل‌های بعد، حتی دو نسل بعد از اون قحطی هلند، میبینیم که دچار چاقی و بیماری‌های قلب و عروق، دیابت، افسردگی و بیماری‌هایی مثل اسکیزوفرنی بودن. میتونه پس بدون استفاده از ژنتیک، تاثیرگذاری روی ژنتیک، این شیوه مدیریتی 2 نسل منتقل بشه، به ارث برسه. در نهایت بعد از این خبرهای بد، خبر خوبا رو بگم که چه راهکاری داریم اگر فرضاً استرس ها بوده، تروما ها بوده و تجربه 1000 روز اول خوبی نداشتیم و مادر هم توی شرایط قحطی و گرسنگی و مشکلاتی ما رو رشد داده، یعنی اینکه کار تمومه، هیچ چی دیگه نمیشه الان انجام داد. کلی کار میشه انجام داد. سبک زندگی سالم دم دستی ترینشونه، اینکه 8 ساعت خواب شبانه داشته باشیم، پایه و اساس سبک زندگی سالمه. بعدش تغذیه، غذای سالم خوردن، جانک فود نخوردن میتونه مؤثر باشه. ورزش کردن که التهاب رو پایین میاره، اینا مؤثرن. اما مؤثرتر از اینها، واقع بینانه بخوایم نگاه کنیم، اینه که فقیر نباشیم، دل بدیم به کار، پول در بیاریم، بتونیم که خرج غذا خوردن و ورزش کردن، باشگاه رفتن کنیم و فرصت داشته باشیم، خواب کافی داشته باشیم. باز مهمتر از جایگاه اجتماعی و پول در آوردن و شغل، داشتن حامی اجتماعیه. این از همه مهمتر. بارها تاکید کردم،
داشتن متحد، دوست، حتی مهمتر از داشتن پارتنر داشتن مهمه، ولی فکر میکنن خیلی ها توی زیست شناسی تکاملی مهم تولید مثل و رفتار اصلی به بیشینه رسوندن تعداد سکس میتونه باشه، اما همچین خبری نیست. برای بعضی ها ممکنه این توی اولویتشون باشه، اما برای اکثریت نیست. پیدا کردن متحد، دوست میتونه فوق‌العاده مهم باشه، مخصوصا اگر ژن خاصی رو داریم که ما رو مستعد اضطراب بیشتر میکنه. مطالعات نشون دادن که دیالوگ کردن و گفتگو با تراپیست، با یک متخصص، با یک روانشناس میتونه خیلی مؤثر باشه که ما بتونیم نقش این تروماها، خاطرات تلخ رو کم رنگ تر کنیم و پاکوب رو به همون رد پای اولیه تبدیل کنیم. با این خبر هیجان انگیز میخوایم این اپیزود رو تموم کنیم و اپیزود بعدی رو امیدوارم همین باشه که عنوانش هست چرا تناسبات اندام رو مامانمون رقم میزنه. سرنوشت تناسبات اندام رو در واقع مامانامون رقم میزنن و همینجور زادگاه ما، جایی که به دنیا اومدیم. مفصل تر میخوام سراغ این موضوع برم. اگر حمایت کنید کامنت بنویسید به همون توی اسپاتیفای، اپل پادکست 5 ستاره بدین. اینا همه کمک میکنه ما انگیزه داشته باشیم سریعتر بتونیم پادکست چراگاه رو منتشر کنیم، ضبط کنیم. کل این فرایند رو سعی میکنم تنهایی پیش ببرم، اما دوستای زیادی به من کمک میکنن. توی ساخت این اپیزود یاس دوست من کمک کرد، مانا به همون کمک کرد، موشن ساخت و دوستای زیادی میتونن به همون کمک کنن در آینده. به شرط اینکه ورشکست مغزی نشیم و زنده بمونیم، سعی میکنم زودتر با چراهای بعدی خدمت شما برگردم. من مهران هستم و این اپیزود داره توی تیر ماه 1403 ضبط و منتشر میشه.